سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من متصور هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در مسیر خمام به خشکبیجار و لشت-e نشا. امروز چهارشنبه 16 آبان ماه و ساعت حدود 9:30 صبح. به درخواست عزیزان تصمیم گرفتیم ولاگی از رانندگی در مسیر شهر خمام به خشکبیجار و لشت-e نشا ضبط کنیم. البته در ادامه مسیر به کوچه اصفهان و سپس به سنگر هم خواهیم رفت که در ولاگ بعدی ادامه اون رو خواهیم گذاشت. توی کانال ما تقریبا از همه مسیرهای شرق و مرکز گیلان و تا حدودی غرب رو در کانال قرار دادیم که در پلیلیست رانندگی کانال ما میتونید به اونها دسترسی داشته باشید. خمام مرکز شهرستان خمامه که در مسیر رشت بندرانزلی قرار داره. این شهر در 7 کیلومتری رشت و در 13 کیلومتری شهر انزلی قرار داره. خمام در سال 1399 از شهرستان رشت جدا شد. بازار هفتگی در خمام در روزهای یکشنبه در مرکز شهر برگزار میشه. قبلا ولاگ گردش در بازار محلیش رو در کانال قرار دادیم و لینک پلیلیست مربوط به این شهر رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار دادم. خشکبیجار و لشت-e نشا هم جزئی از شهرستان رشت هستند. خشکبیجار با 15 کیلومتر نوار ساحلی بیشترین نوار ساحلی شهرستان رشت رو تشکیل میده. سواحلی مثل امین بکنده، حاجی بکنده و امین آباد جزئی از این سواحل هستند. بازار هفتگی در این شهر در روزهای دوشنبه و پنجشنبه برگزار میشه. قبلا ولاگ اون رو هم در پلیلیست مربوط به شهر خشکبیجار قرار دادیم. شهر لشت-e نشا هم در 25 کیلومتری شهر رشت و در همسایگی شهرهای کیاشهر، آستانه اشرفی خشکبیجار و کوچه اصفهان قرار داره. از بزرگان این شهر میشه به استاد مرحوم پوررضا اشاره کرد. بازار هفتگی در این شهر در روزهای شنبه و سه‌شنبه برگزار میشه که ولاگ اون رو هم در پلیلیست مربوط به شهر لشت-e نشا کانال قرار دادیم. لینک پلیلیست در قسمت توضیحات ویدیو قرار داره. اگر به دیدن زیبایی های استان گیلان علاقه دارید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. در ضمن در کانال آشپزی ما هم آموزش غذاهای اصیل گیلانی رو در فضای روستایی برای شما عزیزان قرار میدیم. لینک کانال هم در توضیحات ویدیو قرار داره. خواهشاً با لایک و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در روزهای یکشنبه و پنجشنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.